تقوا چیزی انگار از جنس مهارت توشه، و الا خدا انتظار نداشت از آدم. مثل این میمونه که اگه مهارت نباشه که آدم نتونه به دست بیاره، یه چیزی شبیه قد باشه. خدا روز قیامت آدم ها رو بگیره، تو چرا قدت 1.80 متر نیست؟ والله خدا من چیکار کنم، من 1.50 متر بودم، کارم کردم 5 سال رفته بالا شدم، تازه من خودم کشتم. خودی بقیهش که به من ربطی نداره که. نه یور جهنم بینم، ما فقط 1.70 متر میریم، تو میگه تو مثلا 55 شدی. بابا ما خودمون رو کشتیم، تو رو خدا تحویل بگیریم؟ اصلا معقول نیست خدا اینجوری برخورد بکنه. اخلاق آدما با هم فرق میکنه، ولی اون چیزی که خدا انتظار داره میگه ببین با هر اخلاقی مهارت تقوا رو کسب کن، تمرین کن، این مراقبت رو تمرین کن، یاد میگیری. بدون تمرین نمیشه. به خدا قسم خیلی فشارهای روحی رو در جریان دینداری همین یه دونه حرف برطرف خواهد کرد. مهارت دیگه تمرین میکنم، یاد میگیرم. رانندگی خیلی ها بلد نبود، اصلا هیچ کی بلد نیست اول رانندگی رو. مهارت کسی زودتر کسی دیرتر بالاخره رو یاد میگیره. آدم باید دست فرمونش خوب بشه.